وقتی که این مرحله بعدی تموم شد، صلیب که اینجا هستش به این شکل دیده میشه. این دوتا با هم دیگه رنگاشون میخونن. تمام اینایی که در 4 طرف هستن رنگاشون با هم میخونن و صلیب کامل شده. زرد پایین هست و سفید بالا هستش. حالا برای این کار میکنیم که یکی از این رنگ هایی که در لبه هست اینها رو به اصطلاح میزونشون میکنیم، همرنگ این قطعه وسطی میکنیم و میچرخونیمش تا اینکه بره پایین. به همین ترتیب سبز با سبز میچرخونیمش میبره پایین، نارنجی با نارنجی و بعد قرمز و قرمز برمیگردونیمش میبریم پایین به این صورت، به صورتی که زرد بالاست. بعد پشت رو میکنیم کوب رو، مکعب رو، تا اینکه این نتیجه رو بده. به این قسمت کاری نداریم، صلیب ما درست شده و از اینجا میریم به مرحله بعدی.